میکنی؟ وزیر گفت چی سوال است؟ پادشاه گفت سوال یکمین، خدا چی کار میکنه؟ خدا چی میخره؟ خدا چی میپوشه؟ سوالا هم سوالای تعجب آور است. خدا چی میخره؟ خدا چی میپوشه؟ خوش گوش کنین برادر عزیز، قصه بسیار تکان دهنده است، قصه بیدار کننده است، انسان بیدار میکنه. خدا چی میخره؟ کی میدونه خدا چی میخره؟ کسی نمیدونه. خدا چی میپوشه؟ خدا چی کار میکنه؟ وزیر حیران شد و عجب سوالی است. همه علما را فریاد کرد. پادشاه گفت وزیر 1 ماه وقت داری، در 1 ماه جواب اگر نگرداندی کرسی را خالی میکنی، جاد کسی دیگر میشینه. علمای بسیار را جمع کرد، گفت داملاها بزرگا، سوال چنین است، خدا چی میخره، چی میپوشه، چی کار میکنه؟ باید این 3 سوال شما جواب بگین. علما میگن وزیر چنین سوالی در یک جای نآمده است که خدا چی میخره، کدام نماد طعام میخره، کدام نماد آب مینوشه، نآمده است. خدا نیاز به اینها نداره. و پوشاک خدا را هم در هیچ جا نآمده است که چی متریال، چی پوشاک، چی نمود. و کار خدا را ما نمیدانیم که خدا چی کار میکنه. خدا همه کار میتونه کرده، اما که تو میگی الحال چی کار میکنه، ما نمیدانیم چی کار میکنه. 1 ماه جست، روزها بسیار کم ماند، 1 روز و 2 روز ماند. پادشاه هر وقت میدید وزیر روزها بسیار نزدیک شده است، اگر جواب نیافتی وزارت خالی میکنی. وزیر بسیار غمگین. وظیفه دست دادن کار آسان نیست برادر عزیز. یک روز وزیر داخل قصر میشید. خوب گوش کنین برادر عزیز، شاید یادتان بمانه، شاید ایماناتان را تکان بشوند. وزیر داخل قصر میشید. یک غلام سیاه پوستی در سر رش ایستاد، نگاه کرد که وزیر بسیار زیق است. گفت جناب وزیر چرا زیق هستین شما؟ گفت آلی بعضا ما کس به نظر نمیگیریم، یک نفری را به نظر نمیگیریم که پیش خدا همون بلند است برادر عزیز. یک نفر ما و شما قدر نمیکنیم، پس میشماریم، شاید روز قیامت پیش ما برای بیش. گفت تو غلام به کار ما چی؟ تو به کار ما کارگیری چی؟ تو مسائل ما را نفهمی، چی کار داری به من؟ غلام گفت که جناب وزیر بگو، شاید که خدا از کارساز اما سبب هست، شاید که به واسطه من. گفت به واسطه تا هرگز حل نمیشه، به تشویش باش. نظرش نگرفت. زمانهای حضرت موسی بود. حضرت موسی علیه السلام عالما در برابر که یک کس به نظر نمیگیره، حضرت موسی الله مهربان گفت موسی کسی را بیاو که از تو پس باشد. حالا تواضع پیغمبرا را ببینیم، چنین تواضع نباشه برادر عزیز ما و شما بالا نمیریم پیش خدا، مقامم بالا نمیشوم. حضرت موسی کاف این را میدید او را میدید، هر کسی را نظر میکرد، کسی را چیزی را از خودش پس نمیافت. یک جا رفت یک سگ دید، یک سگ. گفت همین سگ شاید از من پس باشد. سگ صدا برآورد موسی چرا مرا از خودت پس میکنی؟ ترم خدا خلق کرده است، منم خدا خلق کردگی است، چرا مرا نظری پس میگیری؟ حضرت موسی گریان شد، خدایا گفت من از خودم پس کسی را نمیآورم. چنین تواضع بود برادر عزیز. جای میشه ما کسی را به نظر نمیگیریم که ولی خدا همون است، اهل دعا همون است، اهل نفس همون است. غلام وزیر نظر نگرفت، سختش گرفت. غلام کو بگو. گفت که پادشاه سوال داده است. گفت چی سوال؟ گفت 3 سوال است. خدا چی میخره؟ خدا چی میپوشه؟ خدا چی کار میکنه؟ گفت نمیدونی خدا چی میپوشه؟ گفت نمیدونم. گفت من میدونم. غلام گفت چی میپوشه خدا؟ گفت خدا ستار العیوب است، از عیب بنده میپوشه، عیب ما و توی گناهگار رو میپوشه. گفت در خاکای فات بکشم غلام، تو غلام نیستی، تو پادشاهی. عجب مشکلی من را آسان کردی. دوم سوالش میدانی؟ گفت دوم سوال بگو، خدا چی میخره؟ گفت میدانم چی میخره. گفت چی میخره خدا؟ خدا غم بنده میخره، خدا غم بنده میخره. بنده من چرا از من دور هستی؟ خدا غم این میخره که چرا بنده من از درگاه من دور است، چرا بنده من گناهگار است، گناه میکنه. بنده من تو را دوست میدارم. حدیث قدسی است، این لک محب فبحق کل محبا
بنده من تو دوست بدارم. خدا میگه همه ما و شما را یا ابن آدم اینی لک محب، من تو دوست میدارم. ترا قسم میتم مرا دوست بدار. خدا میگه مرا دوست بدار، من تو دوست بدارم. چرا تو مرا دوست میداری؟ ترا مرا دوست بدار. خدا غمی بنده میخره که بنده چی از راه خدا دور شده است. غلام میگه که سوال دوم چنین است. وزیر خرسند میشه، میگه سوال سوم، میگه سوال سوم پیش پادشاه میگیم. خوب میگه دست وزیر میگیره میبره پیش پادشاه. پادشاه چیکار کرده؟ میگه دو تشیافتن یا چه جواب میگیم. پادشاه میگه وزیر بیس کیاف؟ غلام جواب گفت اتاق برین پوشاکار ایواز کنین بعد بیین سوم جواب بگین. میرم پوشاکای وزیر غلام میپوشه. غلام و وزیر میاین نزدیک. پادشاه میگه بیس وزیر. غلام بالای تخت وزیر برا میبراید. میگه جناب وزیر، میگه لبیک، میدونی خدا چیکار میکنه؟ میگه نمیدونم. میگه خدا را کارش نمیبینی؟ در یک لحظه وزیر غلام میکنه غلام وزیر. این کار خدا است. این شب برادر عزیز خدا ما و شما را چنین امکانیت داده است. صدا میزنه یا ابن آدم انی لک محب، فرزند آدم تو را دوست میدارم و به حق کل محبا ترا مرا دوست بدار. این شب دست بالا که بگو خدایا من تو را دوست میدارم. من آمدم با تو صلح